این هفته گاز میزنیم به غذاهای آینده، برگر بدون گوشت میزنیم به بدن و برق میگیریم از غذاهای دورریز. من خوراکی دوست دارم. کی نداره؟ خوراکی هم مثل همه چیزهای دیگه زندگیمون جهانی شده. خیلی همون خوراکی های کشورهای دیگر رو هم میخوریم. حتی غذاهای فصلی دیگه معنای چندانی ندارن. ولی هزینه این شکم پرستی آدم تازه داره معلوم میشه. از نابودی محیط زیست گرفته تا مشکلات روزافزون سلامتی. برای این برنامه یه سر رفتم به یکی از جاهایی که دورریز خوراکی لندن رو جمع میکنند. تو این کشور حداقل 70% کل چیزایی که دور ریخته میشه دورریزهای خونگیه و در حال حاضر فقط نصف دورریز غذای بریتانیا بازیافت میشه. اگه همه خوراکی‌هایی که توی بریتانیا دور می‌ریزن میومد اینجور جاها، میشد باهاش برق 350 هزار خانوار رو تامین کرد. اینجا هر روز حدود 30 کامیون دورریز خوراکی میارن. بیشترش مال خونه هاست. انرژی کل عملیات از همین دورریزهایی که اینجا هست تامین میشه. جالبه که بدونید یک دستگاه کلاً بیشتر نیست. علتش هم اینه که زباله‌هایی که اینجا میاد فقط مواد خوراکی دورریزی هستن که در داخل کیسه‌های پلاستیکی قرار دارن و اینجا فقط این کیسه‌های پلاستیکی رو از این مواد غذایی جدا میکنن. همین نشون میده تفکیک زباله در مبدأ، یعنی کاری که تو خونه انجام میدیم، چقدر مهمه. غذا رو که از کیسه جدا کردند، یک چیز سوپ مانندی درست میکنند. دستور طبخ هم داره. باید دقیقاً طبق اون آمادش کنند تا به درد مرحله بعد فرایند بخوره. به این تانکرهایی که پشت سر من هست میگن هضم کننده. شیوه کارشون دقیقاً مثل دستگاه گوارش انسانه. یعنی همونطوری مواد غذایی رو تجزیه میکنند. جالبه که دمای داخلیشون هم 37 درجه است. مثل دمای داخل بدن انسان. غذا که تجزیه میشه گازی تولید میکنه که ازش برق میگیرن. الباقی رو هم به عنوان کود میفرستن مزارع اطراف. اما مشکل این روزها فقط زباله نیست، تولید خوراکی هم هست. جمعیت بشر داره روز به روز افزایش پیدا میکنه و شکم این همه آدم رو باید سیر کرد. برای این کار نیاز هست که کشاورزی پایدارتر و کاراتر بشه. جن کوبستیک رفته به جزیره اورکنی در آبهای اسکاتلند تا ببینه اونا چطور از 5G در این راستا استفاده می کنن. شبکه های 5G کم کم دارن در شهرهای بریتانیا راه می افتن، در حالی که توی خیلی از مناطق غیر شهری خود موبایل هم به زور آنتن می ده. از جمله در جزیره اورکنی نزدیک ساحل شمالی اسکاتلند. اینجا 22 هزار نفر بیشتر جمعیت نداره. سابقا استدلال شرکت‌های موبایل که به این جور جاها خدمات درست نمیدن این بود که ساخت تجهیزات در نقاط دور افتاده با جمعیت کم مقرون به صرفه نیست. اما این استدلال به زودی بی‌اعتبار میشه، برای اینکه آفکام متولی مخابرات در بریتانیا داره بخشی از طول موج‌ها یا به قول خودشون تیف رو برای استفاده عموم باز میکنه، طبعا در ازای مبلغی و به ترتیب نوبتی که تقاضا بدن. اپراتورهای موبایل دوست دارن همه جای کشور خدمات ارائه کنند، ولی بعضی جاها همه تیف رو استفاده نمی کنن و ممکنه کسی دیگه بتونه استفاده کنه. امید ما اینه که این تسهیلات باعث ابداعات جدید و توسعه صنایع جدید بشه. دیگه صنایع محدود به سیم و کابل نخواهم بود و میتونن از امواج رادیویی استفاده کنن. بعضی ها ساخت آزمایشی شبکه های محلی رو شروع کردن. طرح آزمایشی 5G برای مناطق روستایی باعث شده که پروژه‌های مختلفی در جزیره اورکنی که یکی از دورافتاده‌ترین و کم ارتباط‌ترین نقاط بریتانیاست به 5G دسترسی داشته باشند. جزیره اورکنی با وجود دوری در تولید کالاهای صادراتی مهم مثل ویسکی و ماهی سالمون نقش دارند. سالمون یکی از مهمترین صادرات خوراکی بریتانیاست. ارزش سالمون صادراتی هر سال بیشتر از 700 میلیون پونده. خیلی از حوضچه‌های پرورش سالمون توی آب‌های اسکاتلنده. توی هر قفس حدود 25 هزار سالمون هست. داده جمع کردن در مورد این حجم ماهی کار آسونی نیست. این جعبه روی حسگرهای داخل آب نظارت میکنه. حسگرها دما و نمک و اکسیژن آب رو اندازه میگیرن. در نتیجه مشخصه که به ماهی ها چقدر اکسیژن میرسه.
میزان اکسیژن روی زمان و مقدار غذایی که به ماهی ها میدن تاثیر داره. سامانه تغذیه خودکار بر مبنای داده هایی که با وای فای از شبکه 5G میگیره کار میکنه. هر 4 سامانه همزمان کار میکنن. غذای ماهی ها رو با لپتاپ دادین؟ بله، لپتاپ من وصل به کامپیوتر روی آب. اینجوری خیلی جلو میافتیم. از همینجا غذای ماهی ها رو میدی. اون یک نفری که باید صبح تا شب معطل غذا دادن به ماهی ها میشد، میتونه بیاد اینجا به ما کمک کنه. بعضی از کارها رو هنوز دستی انجام میدن. مثلا وارسی ماهی ها که شپش دریایی نداشته باشن. ولی حتی این کار هم ممکنه به زودی دستی انجام نشه. ماهی ها رو از نظر بهداشت و سلامت بررسی میکنیم که مطمئن باشیم مسئله ندارن. خوشگله. و اگه 5G داشته باشین دیگه لازم نیست هی ماهی ها رو از آب در بیارین، درسته؟ دقیقاً. میتونیم دوربین HD بگذاریم زیر آب که وضعیت رو ارزیابی کنیم. بله، که وضعیت ماهی ها را بسنجیم. 5G یا نسل پنجم یکی دو مشخصه داره که 4G نداشت. به جز این که پهنای باندش بیشتره، لاتنسیش هم کمه. لاتنسی یعنی زمانی که یک سیگنال میره و برمیگرده. و در 5G این رفت و برگشت به مراتب سریعتر انجام میشه. میتونیم در مناطقی ازش استفاده کنیم که قبلا ممکن نبوده. همه اینها روی یک زیرساخت واحد سوار میشه و مسائلی رو حل میکنه که با 4G خوابش رو هم نمیدید. جمعیت اورکنی 20,000 نفر بیشتر نیست، ولی هر سال حدود 200,000 گردشگر برای دیدن تولید کننده های ویسکی جزیره و مناطق بازمانده از دوره نئولیتیک به اینجا میان. خیلی ها با کشتی های مسافرتی میان، مثل این کشتی دیزنی که چند صد مسافر اینجا پیاده کرده. مسئول های محلی میتونن با پولی که از ارائه شبکه وای فای 5G به مشتری های مشخص در میارن، دکل های مورد نیاز برای دسترسی دائم به شبکه مخابرات رو در جزیره نصب کنن. الان وسط حلقه برودگار ایستادیم و دو تا از دکل هاتون از همینجا معلومه. بله، اگه این طرف رو نگاه کنید دو تا دکل معلومه. الان به همون دکل وصلیم. جدی؟ میشه دید؟ الان وصل شدیم. اینم سیگنالش. درسته. عدد 15 هم مال کلیلینگ هیله. قدرت سیگنال واقعا بالاست. اپلیکیشن های دیگر رو هم دارن امتحان میکنن. مثلا راهنمای گردشگری واقعیت افزوده که گردشگرهایی که میان اینجا میتونن بخرن. میشه نگاه کنین ببینین اینجا آنتن دارین یا نه؟ او نه، فقط تلفن اورژانس. نه 4G، نه 3G. نه 4G، نه 3G. اینجا خط 5G دارن. بله. فکر میکنین به درد شما بخوره؟ بله، مخصوصا اگه بچه داشته باشی. به نظرم فکر خوبیه، به خصوص برای مکانهای مهمی مثل اینجا. شبکه 5G رو در نیروگاه‌های بادی هم دارن امتحان میکنن. جزایر اورکنی بیش از 130% برق مورد نیازش رو از انرژی‌های تجدیدپذیر تولید میکنه و مازادش رو به شبکه برق سراسری میفروشه. اینجا زمستون‌ها سرعت باد بیشتر وقتا بالای 160 کیلومتر در ساعته و نیروگاه‌های بادی در نقاط دورافتاده ساخته شدن. در نتیجه اگر حسگرهایی باشه که هر لحظه داده‌های مختلف رو به یه نقطه مرکزی بفرستن، میشه توربین‌ها رو در شرایط خطرناک هم استفاده کرد. این توربین‌ها الان به یه شبکه هوشمند وصلن که فناوری باتری و انرژی‌های تجدیدپذیر رو با هم ترکیب می‌کنه. پیش از این با سیم مسی به خط تلفن وصل بودن و اگر سائقه میزد ممکن بود آسیب ببینن. ما امیدواریم سیستم 5G مشکل قطع برق حل کنه. شما تصور کنین با یک سیستم ساده وصل باشین که هر آن ممکن است قطع بشه و جریان برق متوقف کنه. طبعا چنین چیزی مطلوب ما نیست. دوست داریم شرایطی باشه که بتوانیم هر وقت باد هست برق هم تولید کنیم، چه برای اسکاتلند چه برای جاهای دیگر. همه این پروژه ها همچنان در مرحله آزمایشی هستند، ولی با توجه به اینکه آفکام قراره طول موج‌ها رو باز بکنه احتمالاً به ثمر می‌نشینن. در بعضی نقاط مثل اورکنی که طیف استفاده نمیشه، می‌خوایم کاری کنیم که مردم بتونن از طیف استفاده کنن و خدمات جدید ارائه بدن، چه در مناطق غیر شهری که پروژه‌های مبتکرانه جدید رو افتاده، چه در کارخانه‌ها و ادارات. به طور کلی می‌خوایم به سمت اینترنت چیزها و خدمات 5G حرکت کنیم. می‌خوایم مردم بتونن از این خدمات استفاده کنن. آفکام تک تک درخواستایی رو که برای استفاده از این طیف مشترک میرسه بررسی میکنه که تداخلی بین کاربرها پیش نیاد. قرار درخواستا از اواخر سال جاری میلادی پذیرفته بشه. برای اینکه صنایع غذایی پایدارتر بشه، باید ما آدم‌ها هم رژیم غذاییمون رو متنوع‌تر کنیم. برای همین اومدم آزمایشگاه تحقیق و توسعه Space 10 IKEA در کوپنهاگ که ببینم چی تو سرشونه.
چیزهایی که توی این آزمایشگاه داریم امتحان میکنیم قرار نیست به این زودی ها از غذاخوری آیکیا سر در بیاره. نقطه آغاز تحقیقمون در واقع اینه که چجوری میشه شکم 10 میلیارد نفر رو با شیوهی پایدار و بدون که از خوشمزگی غذا کم بشه سیر کرد. امروز چی داریم؟ امروز هاتداگ بدون داگ داریم. هاتداگ بدون داگ دیگه چیه؟ یعنی به جای سوسیس هویج استفاده میکنیم. صحیح. هویج رو توی مخلوط آبسی با آب هویج پختیم. یک ساعت و نیم میذاریمش توی فرق خشک شه، در نتیجه کوچیک میشه و یک حالت نیمه سفت و جویدنی پیدا میکنه. شبیه گوشت میشه. خیلی از غذاهایی که اینجا امتحان میکنیم گیاهیه. به خاطر اینکه دیگه همه میدونن که پایدارترین رژیم غذایی که یک فرد میتونه داشته باشه رژیم غذایی گیاهیه. طبعا در کنار گیاه پروتئین هم نیاز داریم. برای تامین پروتئین هر جور حشره‌ای که بگید رو امتحان کردیم. چون هم خوشمزن هم خوردنشون لطمه‌ای به محیط زیست نمیزنه. ریز جلبک و اسپیرولینا هم امتحان کردیم. تنها مشکل اسپرولینا اینه که مزه جلبک میده. داریم دنبال راهی میکردیم که مزهش خوب بشه. اول این روب یا اصاره تخم کدو رو میریزیم ته هات داگ، بعد هویج و سس لبو بهش اضافه میکنیم. بچشیم ببینیم چطوره. خوبه؟ آره؟ مزه هاتداگ نمیده اصلا. نه، خیلی بهتر از هاتداگه. بعد از این دیگه هیچ وقت هاتداگ معمولی نمیخورم. طعم سوسای مختلف، انقدر مزه‌های مختلف توش هست، همه هم قوین. البته بهتر آدم جلوی دوربین نخوره. آیکیا به جز آزمایش با خوراکی های مختلف میخواد گاز دی اکسید کربن هم کمتر تولید کنه. به همین خاطر قراره توی همه مغازه هاش از کشاورزی هیدروپونیک استفاده کنه. در این روش کودی رو که برای فراهم کردن محیط ایدئال برای پرورش گیاه لازمه از دوریز غذا تهیه میکنن. واقعیت اینه که هر کدوم از ما اگه بخواد میتونه از دوریز خوراکیش بهتر استفاده کنه. مثلا قهوه آسیاب شده رو در نظر بگیرین. شما وقت قهوه درست میکنی فقط 1% مواد مغذی قهوه‌ای که آسیاب شده رو استفاده میکنی. ما با توفالش، بیسکویت و چیزهای دیگه هم درست میکنیم و برای پرورش قارچ صدفی به کار میبریم. یعنی قارچش قهوه داره؟ لابد بخوری شب خوابت نمیبره. راستش نمیدونم ولی بعید میدونم. گزارشی بود از لارا لوینگتون در کوپنهاگ. اما یکی از مسائلی که این روزا خیلی درباره‌اش صحبت میشه پیدا کردن یک جایگزین پایدار برای گوشت قرمز. این جایگزین میتونه گیاهی باشه یا میتونه به صورت مصنوعی در آزمایشگاه تولید بشه. اما سوال اینه که این جایگزین‌ها ضررشون برای محیط زیست کمتره؟ برای پیدا کردن پاسخ این پرسش گزارش بعدی رو ببینید از کیت راسل. اکثر ما اینقدر به خوردن گوشت عادت کردیم که الان مصرف گوشت تقریباً 5 برابر 50 سال پیشه. سالی 330 میلیون تن و این همه گوشت مسئله سازه. در آزمایشگاه بیاند میت، نسل بعدی جایگزین‌های گوشت رو با تحلیل گوشت در سطح سلولی طراحی کردند. بعد رفتن در طبیعت دنبال آنزیم‌ها و چربی‌ها و پروتئین‌هایی که رفتارشون مثل همون عناصر تشکیل دهنده گوشت باشه. در این مورد نخود فرنگی و سیب زمینی و یکم لبو به جای خون. میدونم گوشت نیست. منتظرم ببینم چه مزه‌ایه. ولی از آبی که ازش افتاده مثل برگره. نتیجه یه برگر آب داره که حتی ظاهرش هم عین گوشته، با همون رگه های چربی و طعمی که وقتی گاز میزنی زیر زبونت میاد. به جز جذابیت ظاهری، دانشمندا به فکر بوی محصول هم هستن. یه بینی مصنوعی دارن که عناصر بو رو بررسی میکنه که در آزمایشگاه شبیهش رو بسازن. میخوام دقیقا همون جوری که برگر میخورم بخورم، گاز گنده، جوری که آبش را بیفته روی انگشتام. واقعا آبش میریزه رو دستام، این برگر میمونه. این چیزی که شما خوردی در واقع ترکیبی از آمینو اسید و چربی و کمی مواد معدنی و ویتامین و آب که دقیقا ترکیب پروتئین حیوانیه. در واقع ما حیوان رو دور زدیم. کارمون همینی که گوشت رو مستقیم از گیاه خلق کنیم. اگه آب مصرفی رو بسنجین ما 99% کمتر مصرف میکنیم. اگه مصرف انرژی رو بسنجین مصرف ما حدود نصفه.
اگر ضایعات رو بسنجین ضایعات ما 90% کمتره و نهایتاً زمین که برای کشاورزها خیلی مهمه. زمینی که ما نیاز داریم 93% کمتر از زمینی که برای تولید گوشت نیازه. یعنی همون کاری رو که یک دامدار روی 40 هکتار زمین انجام میداد با این روش روی کمتر از 3 هکتار انجام میده. فقط یه مشکل کوچیک است. اگه اهل برگر باشین، 1 کیلو گوشت همبرگری تازه حدود 4.5 پونده. ولی جایگزینی که شرکت بیاند میت ساخته در حال حاضر کیلویی 24 پوند در میاد. سوال اینه که اگه حرف من راسته و بازدهی کارمون اینقدر بیشتره، پس چرا محصولمون اینقدر گرونتره؟ معقول نیست دیگه، نه؟ دلیلش اینه که این صنعت نوپاست. تازه داریم زنجیره تأمین مواد اولیه‌مون رو می‌سازیم. هرچه این زنجیره کامل‌تر بشه، هزینه محصولمون هم پایین میاد و در آینده میتونیم با قیمتی کمتر از پروتئین حیوانی عرضه کنیم. این برگر جایگزین 100% گیاهیه. ولی یه شرکت هست که به جای اینکه سعی کنه جنس و طعم گوشت رو بازسازی کنه، تصمیم گرفته توی آزمایشگاه گوشت پرورش بده. اسم این شرکت هست الف فارمز. گوشتی که تولید میکنه به گوشت تربیت شده معروفه و با سلول حیوانی تولید میشه. تولید این گوشت نه مرتع و چراگاه میخواد، نه دامی که گاز مضر تولید کنه، نه کشتارگاهی که حیوان بیگناه رو بکشه. منابعی که ما برای تغذیه سلول ها استفاده میکنیم کمتر از منابعی که برای تغذیه دام لازمه. گذشته از این مسئله، سلامت دام هم هست. استفاده از آنتیبیوتیک یکی از مهمترین عوامل ایجاد سوپرباک هاست که در مقابل آنتیبیوتیک مقاومه هست. این روش بالقوه میتونه راه پایداری برای سیر کردن دنیا باشه، ولی نه حالا. برای اینکه هر کیلو از این گوشت حدود 2000 پوند در میاد که تو سبد خرید هیچ خانواری نمی گنجه. از این گذشته، مسئله تایید متولیان سلامت خوراکی هم هست. بدون تایید مراجع رسمی که احتمالاً سالها طول میکشه، چنین محصولاتی نمیتونه در بازار عرضه شه. خیلی ها از یه موقعی تصمیم میگیرن دیگه گوشت نخورن، یا به دلایل محیط زیستی یا به خاطر سلامتیشون. سوال اینجاست که برای جوی که حول این محصول‌ها ایجاد شده، آیا این خوراکی‌های به شدت فراوری شده هیچ یک از این دو هدف را برآورده می‌کند؟ وقتی گوشت مصنوعی تولید می‌کنی، در بسیاری موارد داری تولید گاز متان را پایین می‌آوری و در عوض دی اکسید کربن بیشتر تولید می‌کنی. واقعیت این است که بحث و تردید در مورد اینکه غذای تا این حد فراوری شده اساساً برای آدم خوبه یا نه زیاد است. نگاه کنید، ببینید دو غذا تا وقت برسه دست شما چه مراحل را طی کرده و در او فرایند چقدر انرژی بهش اضافه شده و چه آلاینده های تولید شده. نکته ضروری این است. هنوز راه درازی مونده تا جایگزینی برای گوشت پیدا بشه که هم خوشمزه باشه و هم ارزون. ولی در کشوری مثل بریتانیا که حدود 1/3 جمعیت میگن رژیم غذاییشون عمدتاً گیاهیه، بازار برای چنین جایگزینی هایی بزرگه و در سالهای آتی سرمایه زیادی صرف این خواهد شد که جایگزین ایدئال گوشت رو بسازن. اینم از کیت. تا اینجای برنامه دیدیم که شیوه های جدید کشاورزی و حتی تولید غذا در آزمایشگاه میتونه یک بخشی از مشکل رو حل کنه، اما مسئله دورریز خانگی همچنان باقیه. در این بخش از برنامه میخوایم چند تا از فناوری های نو در این حوزه رو بهتون نشون بدیم. این برچسب‌ها و ظرف‌های هوشمند هنوز در مرحله پیش تولیدند. جوری طراحی شدند که برای آدم پیام می‌فرستند تا یادآوری کنند غذای شب قبل هنوز توی یخچاله. اما در مورد خریدی که از مغازه می‌کنید، اپلیکیشن‌هایی مثل کیچ یا نو ویست قبل از اینکه خوراکیتون خراب بشه بهتون خبر میدن و حساب می‌کنند که دورریزتون چقدر خرج روی دستتون می‌ذاره. کافیه فقط یک عکس از رسید خریدتون بگیرید، بقیه کار رو اپلیکیشن میکنه. البته کیچ به نظر در تشخیص نوشتهای روی رسید بهتر از نو ویست عمل میکنه. اپلیکیشن کیچ دستور پخت غذا با موادی رو که در حال خراب شدنه بهتون میده، هرچند مواد دیگه هم خودتون باید بهش اضافه بکنید. این اپلیکیشن ها ممکنه باعث بشن بیشتر حواسمون به غذا و دورریزش باشه، ولی واقعیت اینه که تغییر یک عمر عادت خرید و خوراک به این سادگی ها نیست. گزارش دیگه ببینیم از لارا. Well, it's lunch time and... وقت ناهاره و ظاهرن غذا میدن.
این نمایشگاه بخشی از برنامه Life Rewired یا زندگی به شکلی دیگر در مرکز باربیکن لندنه. هدف نمایشگاه نگاه خلاقانه به آینده غذای پایداره. بازدید کننده ها به چیزایی که خوششون میاد رأی میدن. مثل قالب دندون میمونه. میذارنش توی دهنتون. یه حسگر توش تعبیه کردیم که در مورد غذایی که میخورین و بزاقی که در دهنتون ترشح میشه اطلاعات جمع میکنه. ضمن اینکه وضعیت دندون هاتون رو هم بررسی میکنه. این اطلاعات میتونه فرستاده بشه به گوشیتون که از اونجا اطلاعات خوراکتون با فعالیتاتون رو میسنجه و بهتون میگه کی بدوین و چقدر بدوین و همینطور غذاتون رو بهتر کنین و بتونین سلامت و سر حال باشین. مزهش خوبه؟ مزهش عالیه. آخه ظاهرش مثل هویج و چای کیسه‌ایه. چون هویج و چای کیسه‌ایه ولی خودتون میتونین بپزین. با این کامپیوترها میشه هر جا گیاه پرورش داد. توی دفتر کار، آشپزخونه، حتی دستشویی و حموم. این چیه؟ محیط رشد دانه کاملا بسته است، یعنی داخل دما و رطوبت رو اونطور که میخوایم تنظیم میکنیم. نتیجه این که مثلا در عرض 9 ماه یک آناناس پرورش دادیم. پیش از این 2 سال طول میکشید تا یه آناناس برسه، ولی الان میتونیم همون آب و هوای کوستاریکا رو با رطوبت ایدئال کوستاریکا فراهم کنیم که آناناس سریعتر رشد کنه. یکی از بزرگترین ابداعاتمون همینه. بحرانی که بشر باهاش مواجهه جدیده و راه حل های این بحران مونومیله. به نظر ما هر کس باید یکی از اینها تو خونش داشته باشه. به اعتقاد ما همونطور که توی خونه شیری دارین که ازش آب و آشامیدنی میاد، باید یک منبع که از این بیاد توی خونتون هم داشته باشید. ما با ترکیباتش تعریفش میکنیم. 42% فیبر، 32% کربوهیدرات، 12% پروتئین، 3% چربی و 2% قند. یعنی به جای غذا اینو بخوریم؟ اینجا یه 3 وعده رو میگیره. پس لذت غذا خوردن چی میشه؟ جوری که ما بهش نگاه میکنیم اینه که لذت زندگی در دنیایی که عدالت و برابری درش برقراره به مراتب بیشتر از لذتیه که الان از خوردن مرغ سوخاری یا چیزی شبیه اون میبریم. من اگه قرار باشه نظر بدم میگم امیدوارم لازم نباشه تا این حد پیش بریم. شاید راهی باشه که مثل این پایدار باشه ولی همچنان بشه از غذای سالم لذت برد. امیدوارم در آینده به جایی برسیم که همه آدما بتونن از غذاشون لذت ببرن، نه اینکه ناچار شیم صبحونه و نهار و شام نشسته بخوریم. ببینیم کدوم میشه. اینم از برنامه ویژه درباره غذاهای پایدار. تکرار این برنامه رو در وبسایت ما میتونید ببینید به نشونی bbcpersian.com/click یا از طریق یوتیوب BBC فارسی میتونید این برنامه و برنامه‌های پیشین رو تماشا کنید. با ما در تماس باشید از راه ایمیل persianclick@bbc.co.uk و از طریق توییتر با شناسه @persianclick. ممنون از همراهیتون. تا برنامه بعد، بدرود و خدا نگهدار.